سلام به شما همراهای همیشه گیم استریت گیم تیوی، خوش اومدید به خبرنامه هفتگی دنیای گیم. من مثل همیشه استریت در خدمتتون هستم با قسمت جدید و این قسمت که خیلی ویژه است. چرا؟ چون رویداد یوبی سافت فوروارد رو داریم و در رویداد یوبی سافت فوروارد قراره چی داشته باشیم؟ اساسین کرید. بله، قراره اساسین کرید جدید معرفی بشه، یعنی همون اساسین کرید میراژ که خود یوبی سافت در هفته‌های قبل معرفی کرد و خبرها و اطلاعاتی ازش رو منتشر کرد. اما قراره در اینجا گیم پلی یا یک تریلر ازش ببینیم و به صورت کامل معرفی بشه. حتی قراره که گفتن نسخه های بیشتری از اساسین کرید معرفی بشه. پس این قسمت خیلی ویژه و جذابه. حتما همراه من باشید تا با هم علاوه بر این یوبی سافت فوروارد و رویداد یوبی سافت بعدش خبرهای دیگر رو هم با هم در دنیای گیم که در هفته گذشته رخ دادن رو مرور کنیم. ولی اولش میریم سراغ اساسین کرید و رویداد یوبی سافت فوروارد که همونطور که در تصویر هم میبینید 8 دقیقه مونده تا پریشو شروع بشه، بعدش هم شو اصلی شروع میشه. در این فاصله من یک استراحت کوتاهی میکنم و سریع برمیگردم پیشتون. لایکتون نره چون باعث میشه ویدیو به تعداد بیشتری از افراد نشون داده بشه و همینطور اگر از خبرنامه ویدیویی دنیای گیم خوشتون میاد و دوست دارید رویدادهای گیمینگ این شکلی رو خیلی سریع با ترجمه فارسی ببینید، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله بغلش هم بزنید که محض انتشار ویدیوی جدید بهتون اطلاع داده بشه. بریم تا شو شروع میشه برمیگردیم. As you might know, 15 years ago, we released a game that changed the world of video games. With Assassin's Creed, we introduced the new gaming universe capable of transporting you back to the Crusades. تا اینجا دوستان چیز خاصی نداشت و به خاطر همین مستقیم میریم سراغ اساسین کرید جدید. This is why we created a deep dive into the world of Assassin's Creed to show you where the brand is going in the future. And we even have several surprises and announcements for you. چند تا سورپرایز و اعلامیه براتون داریم. میخوایم آینده این فرنچایز رو بهتون نشون بدیم یه جورایی با رهبر این یا مدیر اساسین کرید. مؤسس یوبی سافته. I would like to congratulate all Ubisoft teams around the world for their tremendous work bringing these incredible games to life. بهتون تبریک میگم به اعضای یوبی سافت برای درست کردن این بازی. ممنون به خاطر این اشتیاقی که به بازی دارید. این تجربه به یاد موندنی و منحصر به فرد برای ما به وجود آوردید. به شما از اشتیاق شد 15 سال از اساسین کرید داریم جشن میگیریم سالگردشو. ازی و آرنو بایک ایور همه شخصیت های اصلی لحظات و کاراکترهای بیاد موندنی بودن. یاد گرفتن به چالش کشیدن خودتون و مهمتر از همه لذت بردن. با حمایت شما اساسین کرید به ورای یک بازی تبدیل شده، به یک الهامی برای بازی‌بازها و توسعه دهنده ها در سراسر دنیا تبدیل شده. الان بذارید ببینیم که در این دنیای جذاب فوق‌العاده چی داریم بعد از این. خب واو، من خودم خیلی هیجان زده هستم. ببینیم چی داریم. بازی بعدی ببینید این اوریجینز، اون یکی والهالا بود. هر کدوم از نسخه ها تا الان بودن. ببینید آخریش کدومه؟ اساسین کرید میراژ هست اسمش و البته این ویدیو اسمش لیپ اینتو هیستوری، یعنی رفتن داخل تاریخ. آماده اید برای این؟ اینو قبلا هم دیدیم این تریلر رو، تو این هفته نشونمون دادن. دیگه خجالت نکشید، نذارید این لباس شما رو فریب بدن. خب میگه که در طرف تاریخ قرار بگیرید، تخت تاریخ. بزرگترین دشمنا رو انتخاب کنید. کاپیتان، ببخشید، امپراتور. این همه بازی ها رو با یه جوری سینماتیک رو نشون میده. بازی های قبلی. کارت خوب بود لیوناردو. و دعوا شروع کنید، یه انقلاب رو شروع کنید. اساسین کرید یونایتی و بقیه. اساسین کرید سیندیکیت. برید ما برای این خیلی سریعتر برید.
با نامرئی روبرو بشید. اساسین کرید اوریجینز بود، این هم که اساسین کرید والهالا، غیر قابل بیان. خوش اومدی بزرگترین محیط بازی تاریخ. این تریلر رو قبلا هم دیده بودیم، ببینیم دیگه چی داریم. 15مین سالگردشه. سلام دوستان و خوش اومدید به اولین شوکیس اساسین کرید. وقتشه بریم به تاریخ. یک مهمونهای عجیبی خاصی داریم، آپدیت های جذابی و امروز یک متخصص داریم، توسعه دهنده کامیونیتی اساسین کرید. خوش اومدید. 15 سال گذشته. باورم نمیشه که 15 سال گذشته. یک سری بوده که نزدیک بوده به قلب من. شان رو دیدیم که در اساسین کرید 2 ظاهر شد. امسال 15 سالش رو جشن میگیریم از ریلیز اولین اساسین کرید. رنسانس ایتالیا بود نسخه اول و میگه به همه نسخه ها رو اشاره کرد. لوکیشن های خیلی خاصی داشتیم. 15 سال خیلی باور نکردنی بوده و بهش افتخار میکنیم. برای 15 سال We want to truly celebrate with you, our community. میخوایم با شما جشن میگیریم. میدونیم که خیلی منتظرید، میخواید بفهمید که اساسین کرید بعدی چطوریه. یه لحظه فکر نمی‌کنم میخواید بازی جدید رو معرفی کنید. میگه چرا میخوام که بازی جدید معرفی کنم. وقتشه که تو سایه ها ببینیم چی داشتیم درست میکردیم. بله، تریلر بازی جدید نهایتش وقت شد. واو. بله، شخصیت اصلی که میگفتن باسیمه. مالی که دست بردار بشی از کسی که به تو آموزش داده بود. آره، بغداده. ایول، از این فضای بازی خیلی خوشم میاد. زبان عربی چیزی مثل قرآن بود. آماده‌ای که هر چیزی که داری رو قربانی کنی. بله، تریلر سینماتیک بازیه. آماده‌ای که زندگی تو پشت سر بذاری و در مسیر سایه ها قدم بذاری. بله. واو، موسیقیش هم قشنگه دوستان. اولی احمق این چیزی گفت عرب. باید جوونی های بسیم باشه یا این بسیمه. از تاریکی شما بیاید به نور. چی شد؟ من که نجاتش دارم باش جنگیدم. دقیقا مثل بازی اول میمونه شکلش. و از نور شما به تاریکی برمیگردید. داغ بکن. هرگز قسم هایی که خوردید رو فراموش نکنید که نگه دارید. وای، چقدر قشنگ درست کردم بغداد رو. تیغت رو از خون بیگانها دور نگه دار. در جلوی چشم خودتو مخفی کن. هرگز برادری رو فاش نکن. فرقه برادری رو. من امیدوار بودم که گیم پلی ببینیم بودم. گیم پلی بهمون نشون بدم، نمیدونم. اوه، یه آقا هم داریم چه بازی قبلی.
بزرگ. او تیغ مرد. از امروز به بعد شما یک نفر مخفی هستید. عربی ماسکی بود که داشت برش داشت. تیغه رو فرو کرد. Assassin Creed Mirage. حالت خاص اساسین کرید وقتی یه نفر رو میکشی. اوه دیگه چیه؟ Well, will you look at that Assassin Creed Mirage? Assassin Creed Mirage. And here to tell us more, it is Ubisoft Bordeaux's narrative director, ببینیم از میگه کارگردان داستانیش بشنویم. Sarah, we just had a little glimpse of Mirage. What can you tell us about this latest and very special چی میتونی در مورد این ماجراجویی بهمون بگی؟ آره خیلی خاصه. به ریشه های سری برمیگردیم. میخوایم به بازی اکشن ادونچری برگردیم که میشناسید اونی که خیلی داستانگراست. و برای پارکور و مخفیگرایی تمرکز کنیم. یه باسیم رو متوجه شدم که دیدم. بله باسیمه. 20 سال قبل از والهالا باسیم جوونه یک دزد خیابونی تبدیل میشه به یک اساسین. این ماجراجویی از کجا شروع میشه؟ از بغداد شروع میشه. یک شهر زیبا از بغداد و یک شهر خیلی متراکمه. افراد زیادی ملاقات میکنه. خیلی با شکوه. خیلی هیجان زده هستیم برای تجربهش. چه چیزی رو خیلی برای تو خاص میکنه میراژ رو؟ داستانشه. شخصیت های خیلی کاریزماتیک داریم. با باسیم شروع کنیم. شخصیت اصلیه. راشد رو هم دیدیم. اونم استاد باسیمه. همینطور شخصیت های تاریخی. یکی از رهبرهای تاریخی سیاسی. میگه چیز بیشتری داریم؟ میگه داریم. صدای تریلر رو شناختی داره. میتونم بگمش؟ آره. It was the Emmy-winning actress, wasn't it? Shorey Agdashlu. It was. Shorey Agdashlu. Yeah, you got it right. میگه صدای اون بود. Yeah, we're thrilled to have her in the cast. She's going to be اون رو هم داریم. So she's going to be the voice of Basim's mentor. صدای استاد باسیمه میگه. Very, very glad to have her on. She's fantastic. Such a recognizable. خیلی خوشحالیم که اون رو داریم. Well, and we were lucky enough to catch up with Shorey earlier, and she had this very special message. باهاش صحبت کردیم. این پیام برامون داره. سلام. خب میگه من صدای روشن رو دارم در بازی اساسین کرید میراژ. وقتی یوبیسافت ازم خواست من فوراً قبول کردم. میگه اون جنگجوی خیلی واقعیه و می جنگه و از اساسین ها و اونایی که مخفیان حمایت میکنه. وفاداره. میگه زن ایرانیه. میگه که منو باهاش خیلی مچ‌تر میکنه. میگه یک فرصت خیلی خوبی اینه که میتونستم از دست بدم. لذت خیلی خوبی بود که در همکاری با اساسین کرید و یوبیسافت داشتم و یکی از شخصیت‌های اصلی رو نقشش رو بازی کنم. برای همتون آرزوی یک 15 سالگیه. اساسین کرید دارم و همینطور از طرف خودم شوری اغداشلو. یه پیام خوبی. چه صدای قابل شناسایی بود. خیلی خوشحال بود که بخشی از این بود. در آخر میگه همه چیزی که میخوان بدونن کی منتشر میشه. سال 2023 منتشر میشه. اگر پیش خرید کنید میگه که این چیزا رو داره. پیش خریدش
Thank you, Sarah, for being with us today. ممنون که با ما بودی. Thank you ممنون از very شما. much. Yes, it looks fantastic. Right, خیلی خوب we'll be بود. dropping more exclusive news from the world of خبرهای Assassin's اختصاصی Creed دیگری very shortly. داریم. But first, we wanted to از دنیای celebrate the Assassin's Creed. last 15 years of اما Assassin's Creed قبلش می‌خوایم با شما with you. جشن Let's بگیریم remind این ourselves 15 of سال some of رو. the highlights and of course the impact of this groundbreaking series. می‌خوایم تاثیر این سری رو بهتون نشون بدیم. Out of the dark you come into the light. بازی‌های قبلی ان. You will return to the dark. از تاریکی به روشنایی میاد، از روشنایی به تاریکی برمیگردید. Are you prepared to travel the eagle's path? آماده‌اید تا در مسیر عقاب قدم بذارید. طرفدارهاشو نشون میده که از اساسین کرید الهام گرفتن. یه فرقه ما رو متحد میکنه. Do you regret your decision to live as an assassin for so long? پشیمان هستی از تصمیمی که گرفتی و اینکه خیلی مدت زیادی اساسین هستی؟ یادم نیمت تصمیم گرفته باشم. این زندگی خودش من رو انتخاب کرد. دیالوگ هایی بود از بازی‌های قبلی. یه مدچیه به جز خاطراتش. ما داستان‌ها رو خودمون میگیم. We do not plunge headlong into folly on the orders of a single madman, but act according to our own collective madness. From darkness we have come, and in darkness we shall stay. تاریکی اومدیم و در تاریکی میمونیم. The hidden ones. افراد مخفی هستیم. It is a good life we lead, brother. زندگی خوبیه که ما رهبری میکنیم برادر. بهترین. امیدوارم که هرگز تغییر نکنه. ممنون از شما برای 15 سال شگفت انگیز با هم. Well, so many memories there. خاطرات زیادی داری. Play through the whole series again. Well, Danny, to continue the celebrations, we also have a new documentary out today, which gives a behind-the-scenes look at the last 15 years of Assassin's Creed. Let's take a sneak peek. که میگه پشت صحنه بازی Assassin's Creed تا امروز نشونمون میده. For me, Assassin's Creed represents my whole video game in the career. It's really like where I learned my job, where I grew in my job. میگه که من تو شغلم رشد کردم. I fell in love ever since. Pour moi, dans l'univers du jeu vidéo, Assassin's Creed reste une licence extrêmement importante. Assassin's Creed, especially in those early days, was showing people what could be done in this kind of broad, open space. Just like climbing up. یکی اساس که در روزهای اولی بهمون نشون داد که در این دنیای فضای باز چه کارهایی میشه انجام داد. Looking for the next Assassin's Creed, no matter which one is your favorite, you'll always be tied to it because of just how connected they've kept you from the beginning. It's not just a game; it has a philosophy behind it. It's universe. It's not just a single setting in a single time, but it's different settings at different times. It's like a narrative universe that comes to life. مثل یک دنیای داستانیه که به واقعیت تبدیل میشه. Looks worth a watch to me. Where can we see it? Is it somewhere on the کجا میتونیم internet? ببینیمش توی اینترنت؟ You can catch it on the Ubisoft and GTV YouTube channels. آره توی کانال یوبیسافت میتونید ببینیدش. And I've just finished the Dawn of Ragnarok expansion for Assassin's Creed Valhalla. I had a great time. راجع به Assassin's Creed Valhalla DLC صحبت میکنن. But Danny, if you want more, I've got great news as we have more content coming to Assassin's Creed Valhalla. یه محتوای بیشتری داریم برای Assassin's Creed Valhalla که منتشر بشن. Hello everyone. I'm Gareth Glover, game director on Assassin's Creed Valhalla's post-launch. کارگردان Assassin's Creed Valhalla Since launch, هستم. we've continued to create new and exciting content for our community to enjoy.
We've زمان regularly released new انتشارش game modes and activities into the کانتنت world های of زیادی برای بازی Valhalla, منتشر such as کردیم river raids, Tombs of the Fallen, مثل mastery challenges, river raid, and more Tombs of the recently, Fallen. the roguelite Forgotten Saga. Today, I'm excited to announce that in a few امروز months' time, we will also be launching the last chapter. میخوام بگم که در ماه‌های آینده آخرین فصل رو هم منتشر میکنیم. بیایید از اینجا نگاهی بهش بندازیم. آخرین فصل اساسین کرید والهالا ببینیم چیه. اودین تو رو نزدیک خودم حس میکنم. An uproar of memories stretching far into the past. خاطراتی که میرم به گذشته. هر کاری که میتونستم برای مردمم انجام بدم. وقتشه که خداحافظی کنیم و بریم به ساحل ها و ماجراجوهای جدید. Eivor grapples with Odin's memories in a way unfamiliar to me. Where will this new conflict take you, I wonder? خواهد با اودین همراه بشه؟ یا این ماجراجوی شما رو به کجا میبره؟ Valhalla, the last chapter. The last chapter is a free quest arc which nicely ties up some of the مأموریت رایگانه که به بازی اضافه میشه. We'll see Eivor reunite with some key characters, including some influential. با شخصیت‌های جدیدی روبرو میشیم دوباره، شخصیت تاریخی. Back to you, Danny and Alice. Danny, are you ready for some more exclusives? No, برای چیز اختصاصی بیشتر. Please go on. Okay, well, our next guest can do just that. He's no stranger to the Assassin's Creed family with a list of credits including creative director of Assassin's Creed Syndicate and producer of Assassin's Creed Odyssey. I'm of course talking about Mark Alexei Kotin. Mark, thanks for joining us. Well, thank you, Alice. It's great to be here, and I love what you've done with the place. Thank you. So let's start with our community. Can you tell us what makes Assassin's Creed so beloved by our global community? Well, at Ubisoft, our mission as a company, as expressed by Eve, is to enrich the lives of players. On Assassin's Creed, we have a very clear take on that mission. We want history to be everybody's playground as we immerse players into the richness of our shared past. What makes AC different, though, is this kind of unique mix between historical accuracy and contemporary codes like the Animus. And when you put all that together, it gives you the chance to embody iconic characters to live powerful fantasies, all the while immersed in intriguing historical settings. It's amazing. So how will Assassin's Creed evolve in the coming years? Well, we're going to double down on our passion for history as we explore the past with courage. We strongly believe that history can be the most powerful and eye-opening source of entertainment. And our teams believe that history can help us better understand the world that we live in, as so many elements from the past still resonate with our present. But don't worry, we're going to keep telling grand epic stories so that viewers and players alike can feel the vertigo that only human history can bring. I love the way you talk about history and about using history as a playground. What an incredible thing to be able to use history in this way. But what does this mean for fans going forward? Well, we want our passion for history to fuel the expansion of the franchise into new territories. So I'm very happy to announce today our very first open-world Assassin's Creed game for mobile. It will feature all the iconic Assassin's Creed gameplay, but optimized for an experience on touch controls. And I just can't wait to tell you more about the story and the setting. Let's take a look at the trailer. برای موبایل میگه اپتیمایز شده. بینی سازی شده. چین باستان.
خیلی هم شبیه اساسین اسکرید اوریجینه. Assassin's Creed codename Jade. Look at that. A brand new Assassin's Creed game set in China. It looks amazing. Matt, can you tell us a little bit more about the features? Well, for the first time in our open world games, you can create your own character. You'll get the chance to do things like parkour atop the Great Wall of China, sneak through bustling cities, engage in intense combat, and discover the secrets of vastness of ancient China. Well, that leads me to the next question. So, Mac, many of us know that a Netflix show is in development, and the community would like to know more. What else can you tell us? Well, it's still early in development, but I can confirm that we are co-developing the Netflix series with Ubisoft Film and Television, Netflix, obviously, and an insanely talented showrunner, Jeb Stewart. It's going to be an epic, jar-bending, live-action adaptation of our video game series. But that's not the only thing we have in development with Netflix. We also have a new mobile game in development for their platform. Wow, so you're doing quite a lot with Netflix. And just out of interest, there's no reason for me to ask this. This is just curious. A lot of people probably want to know who is the casting director for that. کارگردان داستانیش کیه؟ No, just that a lot of people have been tweeting in about that. Well, we'll put this video on screen. About that. In the meantime, let's take a look at the wider world of Assassin's Creed. به دنیای بزرگتر Assassin's Creed نگاه کنیم. کنسرت زنده‌اش Assassin's Creed سیمفونی. کتاب‌هاش ساختن Assassin's Creed. فیگر هست، اکشن فیگر دارن. ظاهرا میتونی اینا رو بخرید، همچین چیزایی هستن در سایت Assassin's Creed 15 و حتی رمانش The Magnus Conspiracy وبتون. Well, the wider world of Assassin's Creed there. And look, we've had a lot of surprises today. I think that's fair to say. The grand tradition of surprises. Mac, I think you might have saved the biggest one for last. Well, Danny, that's right. Believe it or not, I've got more things to show to you. So how about we take a leap of faith into the future together? Let's take a با هم بریم به آینده نگاهی بندازیم. انیموس دنیای Assassin's Creed. این هم که چینه دوباره. واو، نینجاست این. This is codename Red. در چین اتفاق میفته احتمالا Assassin's Creed بعدی. Well, I think that's what you call big news, isn't it? I mean, there's a lot of stuff in there that I think, from your point of view, certainly the community, the fans have been asking for a long time. So, Mac, tell us more. Well, this is codename Red, our next premium flagship title and the future of our open world RPG games on Assassin's Creed. It is being developed by Ubisoft Quebec, the studio behind Assassin's Creed Odyssey, under the creative direction of Jonathan Dumont. It will let players explore one of their most awaited settings ever on the franchise, بازیگرها بتونن ژاپن رو جستجو کنن و شینوبی رو میگه. خیلی وقتی بازیگرها منتظر این هستن. What's Montreal up to right now? Well, we have our veteran team behind Assassin's Creed Valhalla in Montreal, the birthplace of Assassin's Creed, who's been hard at work on a new flagship title as well. It is being led by creative director Clint Hawking and is a very different type of Assassin's Creed game. یک Assassin's Creed خیلی متفاوته. Something that we can watch now. Yes, here it is. شاید چیزی داشته باشیم که الان بتونیم نگاه کنیم. شاید از این بازی جدیدش باز. یعنی الان تا الان شدن 3-4 تا بازی جدید، یکیشون برای موبایل، یکیشون که همین بازی آخر میراژ
کد نیم رد و این هم یکی دیگه. چه شبیه چیزای جادوگری. کد نیم هکس. چقدر بازی اساسین کرید جدید داریم. Well, the surprises just keep on. یه سورپرایز هم اینجوری دارن ادامه پیدا میکنن. این دیگه چیه؟ هکسه. داریم بازی باسا خودشون این تریلر رو موشکافی کنن و جزئیاتش رو بفهمن. یه کد نیم اینفینیتی رو هم داشتی، اون چی شد؟ یه سوال خوبیه. یه روز میخوایم در مورد پروژه اینفینیتی هم چیزایی بگیم. is going to be the single entry point for our fans into the Assassin's Creed franchise into the future. So you're saying that players will be able to explore their very own animus, kind of like a time machine? Exactly. Infinity is going to be a hub that will unite all our different experiences and our players together in meaningful ways. Obviously that begs the question, if you're connecting players and there's more than one player, a lot of people will be thinking, oh, you're talking multiplayer. Well, it seems we can't hide anything from you. You can't. So we're actually investigating how we will bring back standalone multiplayer experiences into the Assassin's Creed universe, all connected to the Infinity Hub. همشون به اینفینیتی هاب وصل You must میشن. have a nap at some point because you've all been very, very busy. So our thanks, Mac. Some major new developments there, and I'm sure everyone at home can't wait to get involved. Thank you for joining us today and sharing all this incredibly exciting news. Well, thank you, Danny. Thank you, Alice. It's been a pleasure to be here and to be finally able to share all these great things that we have coming for our fans. So, to sum up, there are a lot of exciting things to look forward to. Let's remind ourselves of everything you can expect from now onwards. This year, we will see the release of the last chapter to Eivor's story in Assassin's Creed Valhalla. Then in 2023, we'll see the release of the next big title, Assassin's Creed Mirage, set in Baghdad, and follow the story of Bassim from street thief to master assassin. Then it's time for the long-awaited setting of بعد feudal از Japan. اون هم نوبت بازی ژاپن میرسه. And as Mac announced, there will also be a very different type of experience with Assassin's Creed codename Hexe. بعد از اونم کدنیم هکسه. We'll see the launch of the new platform Assassin's Creed Infinity, connecting players to the games in a whole new way. و بعدش هم از اینفینیتی کل بازی بازها رو با هم مرتبط میکنه. آخریش هم اولین بازی اساسین برای موبایل جدید و بعدش هم فیلمش برای نتفلیکس. خب بیام شوکیس اساسین کرید. مخفی هم برگردم. خوشحال باشم از اینکه اولین بار همچین شوکیسی داشتیم. What's the one thing you're most looking forward to? That's a very tricky question. چیزی که اصلا بیشتر منتظرش هستی چیه؟ I'm going to pick a few. Okay. میگم چند تا انتخاب کنم. من میراژ انتخاب میکنم، همینطور نتفلیکس. And also feudal Japan. همینطور ژاپن. خوبه؟ And for all of you at home, remember that you can pre-order Mirage now. شما هم میتونید الان میراژ رو پیش خرید کنید. میتونید برای والهالا و لاست چپتر هم آماده بشید. برمیگردیم به یوبیسافت فوروارد. دفعه بعدی شما رو میبینیم. گودبای. خدا نگهدار. Neil, that was one hell of a show. You can say that. That was one hell of a show. چه شوی بود. For this edition of Ubisoft Forward. We hope you enjoyed it. امیدوارم لذت برده باشید. یوسف تو منتظر کدومش هست؟ بازی زیادی داشت. نمیتونم همه‌شون رو بازی کنم میخوام. میتونید به وبسایت یوبیسافت برید و یادتون باشه که یک ماه رایگان از یوبیسافت پلاس رو هم بگیرید. ممنونم که نگاه کردید. دفعه بعد میبینیمتون. خدا نگهدار. خب دوستان ممنون از شما که این یوبیسافت فوروارد رو نگاه کردید. بریم سراغ بقیه اخبار و اخبار این هفته از خبرنامه گیم، چون هرچی باشین خبرنامه گیم بود که به خاطر این شوی یوبیسافت شوکیس یا یوبیسافت فوروارد و اساسین کرید شوکیس اون رو اختصاص دادیم. قسمت بیشترش رو به همین اساسین کرید. بازی‌های زیادی معرفی شدن. قرار شد که اول از همه اساسین کرید
لاست چپتر برای والهالا منتشر بشه، بعد از اون اساسین کرید میراژ در سال 2023، بعد از اون کد نیم رد که اساسین کرید در ژاپن اتفاق میفته، بعد از اون یک اساسین کرید دیگه داریم که هگزه هست، کد نیم هگزه، گفتن خیلی متفاوته با بقیه اساسین کرید ها، و بعد از اون هم که گفتن اساسین کرید اینفینیتی که یک پلتفرم ظاهرا که بازی‌ها و بازی‌بازها رو به هم مرتبط می‌کنه منتشر میشه. بعد از اون هم نسخه موبایلش که اساسین کرید کد نیم جدید بود. پس بریم سراغ اخبار بعدی. خبر بعدی درباره سایبرپانک 2077 هست و بسته الحاقی جدیدش که ظاهرا اونطور که سازنده ها گفتن تنها بسته الحاقی بزرگی هم هست که فعلا در نظر دارن برای بازی منتشر کنن که یک سری محتوای جدید رو به بازی اضافه میکنه، از جمله داستان جدید و بخش داستانی جدید. از وقتی که سایبرپانک 2077 منتشر شد، همونطور که خودتون هم اطلاع دارید، مشکلات زیادی داشت. همون اول مخصوصا کنسول های نسل 8 یعنی ایکس باکس وان و PS4 اینا مشکلات زیادی داشتن و تقریبا کار استودیوی CD پراجکت رد از همون اول انتشار سایبرپانک 2077 این بود که فقط داشت باگ ها و مشکلاتی که این بازی داشت رو بر روی این کنسول ها برطرف میکرد. الان ولی ظاهرا این بسته الحاقی جدید یک چیز جدید داره و اونم یک محتوای داستانی جدیده. یک تریلری ازش نشون دادن که همین الان هم دارید در تصویر میبینید. این تریلر خیلی جذاب به نظر میرسه. ظاهرا دوباره شاهد یک داستان جذاب در بازی هستیم و همینطور دوباره شاهد برگشت جانی سیلورهند هستیم، اون شخصیت معروفی که کیانو ریوز اون بازیگر معروفه نقشش رو بازی میکنه. من خودم خیلی هیجان زده هستم برای این بسته الحاقی، چون همونطور که میدونید سایبرپانک خودش داستانش مشکلی نداشت. مشکلی که وجود داشت در مورد بازی که باعث شد طرفدارها و بازیبازها از دستش شاکی بشن، این باگ ها و مشکلاتی بود که بازی داشت، مخصوصا در نسخه های نسل 8. ولی الان که این مشکلات برطرف شده، البته این بسته الحاقی هم دیگه قرار نیست برای نسل 8 منتشر بشه، متاسفانه فقط برای کامپیوتر و ایکس باکس سریز X و S و پلی استیشن 5 منتشر میشه، یعنی فقط برای نسل 9 و کامپیوتر که جای تأسف داره. ولی خب خودش نشون میده که دیگه این مسئله اینو نشون میده که دیگه با مشکلی مواجه نخواهیم بود، حداقل از لحاظ باگ و اینجور مشکلات. من که خیلی هیجان زده هستم، امیدوارم که هرچه زودتر برسه. تاریخ انتشارش در سال 2023 هست. خبر بعدی در مورد بازی زیبا و شاهکار ویچر هست که حتما خیلی از شما مثل من باهاش خاطره دارید. این بازی یکی از بهترین بازی هایی هست که تا الان منتشر شدن. بازی سال هم شد، همون سالی که بازی منتشر شد، ویچر 3 و در مورد اون صحبت میکنم و باعث شد که خیلی طرفدار در کل دنیا پیدا کنه این ویچر 3. همین باعث شد که کل فرنچایز ویچر هم حتی معروف بشه در کل دنیا. مخصوصا میگم نسخه سومش اینطوری بود که دنیای خیلی زیبایی داشت. من یادم اون موقع که بازی میکردم واقعا دنیای بازی خیلی برام زیبا بود. اون موسیقی که در این بازی نواخته میشد چقدر زیبا بود و خلاصه داستان بازی هم که قسمت اعظم این که میگم بازی شاهکار همین بود که داستان بازی واقعا شاهکار بود و همینطور گیم پلی، یعنی از همه لحاظ بازی واقعا قشنگ بود. به همین خاطر هم بود که بازی سال شد و همونطور که میدونید سازنده ها تایید کردن که از قبل اینو میدونیم که تایید کردن نسخه بعدی در حال ساخت هست، یعنی ویچر 4 و الان بازی در مراحل پیش تولید هست. ولی چیزی که الان مشخص شده و به نظر من خیلی جذاب این هفته راجبش صحبت کردن این بود که سازنده ها در CD پراجکت رد گفتن که ویچر 3 و این ساگا از ویچر 3 که دارن میسازن بیشتر از یک بازی احتمال داره داشته باشه و احتمال داره مثلا یک سگانه جدید، یک دوگانه جدید رو دوباره از ویچر داشته باشیم که خیلی خبر جذابی هست. امیدوارم هر چه زودتر پیش تولید این بازی و مراحل اولیه‌اش تموم بشه، حداقل تریلری ازش ببینیم و خبرهای بیشتری ازش بشنویم که ببینیم این نسخه‌های جدید از بازی که قرار منتشر بشن چند تا هستن. امیدوارم که حتی بیشتر از 2 تا یا 3 تا باشن.
خبر بعدی در مورد یک موضوع جنجالیه که حتما شما هم از قبل شنیدید، این هفته راجع بهش صحبت شد. اون هم این بود که همون اول تاریخ امضای قراردادی که ایکس باکس و فیل اسپنسر اومدن اکتیویژن و اینا رو خریدن، همون اولش فیل اسپنسر، اگر یادتون باشه من تو ویدیویی که راجع به این موضوع بحث کردم هم این رو گفتم به شما که کالاف دیوتی قرار انحصاری بشه، حداقل بعد از چند سال این اتفاق میفته. فیل اسپنسر اوایل گفته بود که نه این اتفاق نمیفته، تا همین الان هم باز داشتن همینو میگفتن که قراره کالاف دیوتی برای پلی استیشن هم منتشر بشه، ما نمیخوایم این کارو بکنیم، به ضررمون هست اگه این کارو بکنیم. ولی همین هفته بود که آقای جیم رایان از پلی استیشن اومد و گفت که نه، فیل اسپنسر به ما گفته که فقط تا 3 سال دیگه قراره که کال آف دیوتی برای پلی استیشن هم منتشر بشه، از اون به بعد دیگه انحصاری ایکس باکس میشه. خبر خیلی عجیبی بود، یعنی شاکی شده بود جیم رایان از این مسئله و گفته بود که نمیخواستم راجبش صحبت کنم ولی دیگه مجبورم راجبش صحبت کنم. طرفدارای پلی استیشن و کاربرای پلی استیشن هم حق دارن که کال آف دیوتی رو داشته باشن مثل بقیه بازی‌ها، ولی دیگه ظاهرا به دعوایی مثل اینکه تبدیل شده. من اون موقع میگم که اینو گفتم خیلی باور نمی‌کردم، ولی الان دیگه جیم رایان که اینو گفت همه باور کردن. مثل دعوایی شده بین ایکس باکس و پلی استیشن، یعنی مثلا شما ببینید مثل پیروزی و استقلال که همیشه بین طرفدارا دعوا است، یعنی این دعوای بین طرفدار ایکس باکس و پلی استیشن هم اینجوری شده، جدیدا اینقدر داغ شده که بحثش کشیده بالا پیش فیل اسپنسر و جیم رایان که اونا هم دارن با هم دعوا میکنن سر این مسئله و خلاصه جوابای همو میدن توی فضای اینترنت. یعنی جوری شده انگار که مثلا فیل اسپنسر داره میگه اگه شما میخواید ایکس باکس کال آف دیوتی رو برای پلی استیشن منتشر کنه، مثلا شما هم باید بیاید گاد آف وار رو برای ایکس باکس و بقیه پلتفرم ها هم منتشر کنین. من نمیدونم، خودم جزو این دعوا نیستم، دوستم ندارم که از این دعوا داشته باشم، ولی خب چیز جالبیه، انگار که این شکلی. حالا نمیدونم که ماجرا به کجا میکشه، ولی خب خبر جنجالی و جذابی بود که خواستم اونایی که اینو نشنیدن بشنون و در جریانش قرار بگیرن. خبر بعدی در مورد یک بازی خیلی باگیه، یعنی یک بازی که همون اول که منتشر شد نفرت کل طرفدارهای فرنچایزش رو به همراه داشت و اونم چیزی نبود جز بتلفیلد 2042. ولی من خودم از جمله اونایی بودم که خیلی بهش امیدوار بودم. درسته که قبل از انتشارش گفتن که بخش داستانی نداره بازی، ولی خب همون موقع گفتیم خب باشه مشکل نیست بخش داستانی نداشته باشه، ولی حداقل بذارید که بخش آنلاینش خوب باشه. بعد که بازی منتشر شد دیدیم نه تنها بخش داستانی نداره، بلکه بخش آنلاینش هم دیگه به فنا رفته بازی. یعنی یه جورایی بود انقدر بازی باگ داشت، تصاویر و ویدیوهای عجیب و غریبی ازش در فضای اینترنتی پخش شد که دیگه میگم بازی کلا در مسیر قهقرایی و فنا قرار گرفت و دیگه طرفدارهاش خیلی کم شدن، حتی نفرتی از بازی ایجاد شد در فضای اینترنت و باعث شد که حتی یه جورایی در برهه‌ای از زمان شرکت الکترونیک آرتس حتی به این فکر کنه که بخواد بتلفیلد رو رایگان کنه. سه وقتایی حرف از این زده میشد که اصلا تا بازی رو رایگان کنن. ولی چیزی که در اینجا جدیده و خبر جدیدی هست اینه که میگن قراره یک بخش داستانی برای بتلفیلد 2042 ساخته بشه یا این بخش داستانی به عنوان یه بازی جدا منتشر بشه. حالا فعلا هنوز مشخص نیست، ولی چیزی که مشخصه اینو گفتن و گفتن قراره که اونایی که اینو میسازن یکی از اونا، یعنی افرادی که در ساختش دخیلن، یکی از سازنده های بازی هیلو باشه. همونطور که میدونید هیلو از جمله بازی‌های معروفی که هست که به خاطر داستانش مخصوصا هم خیلی طرفدار داره. اگر اینطوری باشه و این طرف در ساختش دخیل باشه، میتونیم امیدوار باشیم که یک داستان جذاب دیگه رو در فرنچایز بتلفیلد شاهد باشیم. من که امیدوارم از خدامه که این اتفاق بیفته و دوباره بتلفیلد برگرده سر همون حرکت خوبی که قبل از انتشار این نسخه داشت و دوباره به روزهای اوجش برگرده. این خیلی خبر خوب و امیدوار کننده بود. امیدوارم هر چیز زودتر این اتفاق بیفته و این بخش داستانی طوری باشه که اونم باز مثل قبل در رقابت با کال آف دیوتی قرار بگیره. قبل از این بتلفیلد 2042 رقابت بین بتلفیلد و کال آف دیوتی باز مثل پلی استیشن و ایکس باکس بود، مثل پیروزی استقلال بود. یعنی همیشه کلکلی بین طرفداراش وجود داشت، ولی
این اتفاق که افتاد، یعنی بتلفیلد 2042 که منتشر شد، کالاف دیوتی رفت بالا و الان بتلفیلد حرفی برای گفتن نداره، مخصوصا در این بتلفیلد 2042. امیدوارم که این نسخه جدیدش باعث بشه که دوباره رقابت به سطح قبل برگرده و دوباره بتونن با همین دو نسخه رقابت کنن. خبر آخر یک خبر خیلی ناراحت کننده است در مورد یک بازی خیلی زیبا که من خودم خیلی بهش امیدوارم و اون هم تأخیری هست که بازی زیبای اتومیک هارت خورد. این بازی قرار بود همین اواخر منتشر بشه، به زودی منتشر بشه، ولی خب تأخیر خورد به سال 2023. اتومیک هارت خیلی بازی زیبایی هست، همون اوایل فکر کنم که در مراسم ایکس باکس بود، فکر کنم ازش رو نمایش شد یا همچین چیزی. بازی خیلی قشنگ به نظرم اومد و باز همینطوری که تریلرها و گیمپلی های جدیدی ازش نشون دادن، باز بازی زیباتر بود. این تریلر آخر که مبارزات بازی رو نشون دادن، باز اوج زیبایی و اوج گیمپلی رو به ما نشون دادن. واقعا بازی قشنگی به نظر میرسه. همین که این تریلر جدید رو ازش نشون دادن و تحسین همه رو یه جورایی به خودش جلب کرد و برانگیخت، بعد از اون سریع گفتن که بازی تأخیر خورد. یعنی نمیدونم این کارشون از چی بود و این کارشون از چی بود. یعنی تأخیر خورد بازی و خلاصه همه رو ناراحت کرد. ولی خب هممون امیدواریم به اتومیک هارت. من خودم خیلی امیدوارم، بازی خیلی قشنگیه و امیدوارم هر چه زودتر منتشر بشه و دیگه دوباره تأخیر نخوره. این تأخیری که خورده و قرار سال 2023 منتشر بشه درست خبر ناراحت کننده ای بود، ولی خواستم شما رو در جریان این بازی زیبا قرار بدم که ببینید بازی چقدر متفاوته. یعنی با خیلی بازی منحصر به فردیه، با خیلی از بازی هایی که الان موجود هستن متفاوته و امیدوارم هرچه زودتر شاهد انتشارش باشه. اولوس این همه از خبرنامه این هفته دنیای گیم. خیلی خوش گذشت. لایک و سابسکرایب یادتون نره. در قسمت بعدی منتظرتون هستم. تا یک قسمت بعدی شما رو خداحافظی می‌کنم.